سلام دوستان عزیز، من سحرم. به کانال من خوش اومدید. امروز قراره قیمه درست کنم. گفتم آموزشش رو برای شما بذارم، شما ببینید، با من همراه باشید. مواد لازم: گوشت داریم، لپه، پیاز. چون بچه‌های من پیاز خلالی دوست ندارن، من تو غذاساز خوردش میکنم. سیب زمینی خلالی، رب، زعفرون، چوب دارچین و لیمو عمانی. حتما دونه‌هاشو بکنین که قیمتون رو تلخ نکنه. روغن و آب لیمون، نمک، فلفل، زردچوبم لازم داریم. بریم تا با هم این قیمه خوشمزه رو درست کنیم. اول پیاز رو سرخ میکنیم. روغن و زردچوبه رو پیاز اضافه کردم، موندم تا قشنگ سرخ شه. پیازمون که به این مرحله رسید، لپه، گوشت، و رب رو بهش اضافه میکنیم. قشنگ هم میزنیم. خب ببینید چه رنگ و لعابی داره. الان بهش نمک رو اضافه میکنیم. زردچوبه، فلفل، لیموی عمانی، چوب زعفرون و خود زعفرون. وقتی مواد رو قشنگ با هم دیگه تفتشون دادیم، من تو از این قابلمه‌های سنتی که ما رشتی‌ها بهش میگیم گمج، نمیدونم اسم دیگه ای داره یا نه، تو این درست میکنم. میریزیم توش، آب رو بهش اضافه میکنیم، بهش فرصت میدیم تا آماده بشه. ببینید چقدر زیباست. من از آب داغ استفاده میکنم. نباید زیاد پرش کنید. فکر کنم کافی باشه. یه ذره دیگه. قشنگ جا بیفته. اینم قیمه ما که در حال آماده شدنه. من از آب لیمو هم استفاده میکنم به اندازه 3 قاشق، چون ما معمولا غذای ترش دوست داریم، بخاطر همین من لیمو هم اضافه کردم. خب وقت سرخ کردن سیب زمینی. خب سیب زمینی حسابی سرخ شد. به رشته چیپسی اینم از قیممون که حسابی جا افتاد. اینم از خورشت قیمه فوق‌العاده‌مون. حتما درستش کنید چون واقعا معرکه است. اگر از ویدیو امروز خوشتون اومد، کانال من رو سابسکرایب کنید و برای من کامنت بذارید. ویدیو رو هم لایک کنید. ممنون از همراهی شما.